بخاطر که میرم. بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع نو ما است چپتر نمبر 8 نتورک دیزاین. درس امروز ما نتورک دیزاین است. objectives را که خواندیم همون موضوعات همون objective شامل است اینجا. What is a network design? network design چی است؟ Okay. A network design is the topology of a network. بسیار ساده. همون توپولوژی را خواندیم. توپولوژی را ما چی گفتیم؟ یک دیزاین فیزیکی یا لاجیکی یک نتورک ما چی میگیم؟ توپولوژی یا همون دیزاین. صحیح است؟ یا میتونیم گفته که نقشه یک نتورک بزرگ باشه خرد باشه ما رو چی میگیم؟ دیزاین میگیم یا نتورک دیزاین. یا هم چطور دیوایس ها در یک نتورک وصل هستند این را هم ما چی میگیم؟ دیزاین میگیم. میبینیم ما یک نوع دیزاین داریم استاندارد است. خب به نام چی هستی؟ 3 tier دیزاین. 3 tier دیزاین یا 3 tier دیزاین هم گفتم. 3 tier دیزاین. 3 tier دیزاین. 3 tier دیزاین که است در 3 لیر است یا در 3 بخش است. تایر 1 تایر 2 تایر 3. یعنی چی؟ 3 tier دیزاین است سیسکو که است در 3 بخش یا در 3 شاخه تقسیم کرده. اکسس لیر، دیستریبیوشن لیر یا اگریگیشن لیر یا هم کور لیر. این را سیسکوی قسم نام داده. اما به سطح جهانی که است یا استاندارد بازو قسمت تیر 1 تیر 2 تیر 3 گفته میشه. جای سوال از شما میشه در اینترویو همه تو نورمال اگه پرسان میشه در کتاب میخونیم به او شکل میباشه. به شکل تیر 1 تیر 2 تیر 3. با تیر 1 یعنی اکسس لیر، تیر 2 دیستریبیوشن لیر، تیر 3 یعنی کور لیر. خب یعنی چی؟ میبینیم اوورویوش اکسس لیر. در اکسس لیر تمام این دیوایس ها وصل میباشند. این دیوایسز مثلا دسکتاپ، لپتاپ، امو پی سی ها یا آی پی فون یا پرینتر ها دی وصل میباشند. در چی؟ در سویچ ها. point of entry for n nodes into the network. یک پوینت یا جای انتری است بر n nodes یا n دیوایس ها. و اینها این دیوایس ها در اینجا باز در این لیر چی هستن؟ لو کاست یا قیمتاشان کم است، های پورت زیاد می داشته باشه. مثلا سویچی که ما در اینجا استفاده میکنیم به خاطر کنکشن این دیوایس ها و چی است؟ کاتالیست 2950 2960. یعنی انمی سویچ هایی که استاتیک یا داینامیک هستند در لیر 2 که کار میکنن یا کلشان در چی میاین؟ در اکسس لیر. چی میکنن؟ دیوایس ها رو با هم وصل میکنن که اکسس کرده بتونن. و از اون خاطر ما اکسس لیر میگیم اینها را. اینه سویچ ها هستن، سویچ ها دیوایس ها رو با هم وصل کردن. چی گفته میشن اینا؟ این بخش چی گفته میشه؟ اکسس لیر گفته میشه یا تیر 1. تیر 1 میتونه که سرور ها باشه و میتونه که پی سی ها و لپتاپ و پرینتر چیزا. بعد از او اینجا هم ببینید کاتالیست 2950 این سویچ هست و این میتونه که همین سویچ 10 Mbps 100 Mbps 1000 Mbps میتونه که سپورت کنه. سپورت داره. دیگه هم 2960 است. پورت کنسول میشه داره و پورت های چی را داره؟ یک دانه هم فکر کنم 1 گیگ داره. اینی پورت هایش باز فاستی تر نیستن 100 Mbps اما اینایشون مینی جپک. یک دانه بسیار پورت چوچه دیگه هم داره. USB. یک تا USB چی است؟ USB ساده، USB A است، یک تا هم USB مینی بی. مینی بی. اوکی. خب میایم در بخش دیگه. بخش دیستریبیوشن لیر یا لیر دیستریبیوشن یا اگریگیشن لیر هم میرا میگیم باز تیر 2 گفته میشه. تیر 2. صحیح است؟ The level which connects multiple access layer devices together. تیر 2 یا اگریگیشن لیر یا دیستریبیوشن لیر چی میکنن؟ چند دانه اکسس لیر با هم وصل میکنن. Or the distribution layer has redundant connections to access layer switches and connects to the core layer. این چی میکنه؟ یک میانجی است بین اکسس لیر و امرای کور لیر. اکسس لیر با کور لیر وصل میکنه. در اینجا چیزی زیاد یوز میشه. distribution is like mediator. یک میانجی است بین اکسس لیر و کور لیر. در اینجا سویچ های که یوز میشه لیر 3 میباشن. 3750 و 3850. در این distribution layer کدام سویچ ها استفاده میشه؟ لیر 3 not لیر 2. این رو ببینید اگریگیشن یا دیستریبیوشن لیر کدام سویچ ها هستن اینجا؟ لیر 3 سویچز. لیر 3 سویچ چی میکنه؟ اینی اکسس لیر با کور لیر باز بالا وصل میکنه و چند دانه پوینت های بکاپ یا ریدندنت هم میداشته باشن. بکاپ
ببین از این به اینجا وصل است، این به این وصل است، به این وصل است، چند لاین. با خاطر از اگر یک لاین دیسکانکت شود بتونه که با دیگر لاین بتونن با هم کمیونیکیشن حاصل کنن. اگر اینجا لاین قطع شود از اینجا لاین قطع شود بتونن از چند مسیر با هم کمیونیکیشن کنن. خب لیر 3 است، میتونه راوتر هم باشه، جای کنم راوت کنه. لیر 2 و لیر 3 پروتکلز با دیگه کار میکنه، اما در اکسس لیر تنها لیر 2 پروتکلز مک آدرس و دیگه پروتکل هایی که هستن. یا ممو سویچ های لیر 3 کتلس 35 50 و 35 60. و دیگه کدام لیر داریم؟ کور لیر یا هم تایر 1. صحیح است. The main interconnection between two different geographic places. چی میکنه؟ دو نتورک های مختلف با هم وصل میکنه، یا دو جغرافی های بزرگ چی میکنه با هم وصل میکنه. ما میتونیم مثلا یک نتورک داشته باشیم، اینجا کلان یک نتورک، اونجا هم مالتی لیر سویچ استفاده کنیم، هم لیر 2 سویچ. باز اینا اگر بخوایم این برانچ ما را، اگر این برانچ ما دیگه است، یک برانچ ما مثلا باشه تا 49 این را وصل کنیم، باز ما به یک راوتر نیاز داریم. اگر نباشه هم راوتر still it's okay، ما میتونیم از طریق هم مالتی لیر سویچ هم با هم وصل شیم، it's okay. اما راوتر باز باشه خوب است دیگه، هم یعنی لود بالانس میشه، کار آسان میشه. must be faster، یک گیتوی می باشه، یک راه بیرون رفت می باشه برای outside. must be faster and reliable than other layers، و باید reliable و faster باشه، یعنی قوی باشه. که دیگه باز چی استفاده میشه؟ کاتالیست 6500 و 6500. و دیگه هم کاتالیست چی است؟ مالتی لیر سویچ. و یا هم از راوتر استفاده میکنین، راوترهای 7200 و دیگه سیریز ها را. صحیح؟ ناله ما دیروز هم گفتیم امی سیسکو که است، امی نتورک دیزاین نتورک بین این سه بخش تقسیم کرده. ایرا سیسکو ساخته، اکسس لیر گفته میشه اینجا اگریگیشن لیر یا دیستریبیوشن، اینجا هم کور لیر. در کور لیر اکثرا مجموعه راوترهای زیاده می باشه. ایناله کسایی که در این بخش کار میکنن اونها نتورک پلاس و سی سی ان ای برای اونها کافی است. در اکسس لیر، یعنی شما که سی سی ان ای و نتورک پلاس میخونید در اکسس لیر، کار شما و مسئولیت شما در اکسس لیر است همیشه. دیستریبیوشن کمی در دیستریبیوشن لیر هم دستک زده میتونید در پایه بالا، و بعد سی سی ان پی که میخوانید در اگریگیشن لیر یا در دیستریبیوشن لیر کار میکنین، و با سی سی ای که میخوانید باز دیگه در کور لیر. مسئولیت های شما در کور لیر میباشه، یعنی بسیار دیگه اوجه موضوعات بالا است. این سویچ ها و راوتر ها یعنی قدر کورس که دارن یا اصلا مفت نیست، یا بسیار گپاره دارن انشالله، اما بسیار دلچسب. نیجا باز کور اول هم سویچ از در دوم سویچ است، فرقش چیست؟ در کجا؟ اکسس هم سویچ است، در اگریگیشن هم سویچ است. خوی ملتی لیر است، لیر 3 است، هم میتونه بس طور سویچ ساده کار کنه، هم میتونه به طور راوتر هم کار کنه. اینا سعی که خب بخاطر از ما از مالتی لیر سویچ استفاده میکنیم که پورت زیاد داره. مثلا این یک نتورک، این دیگه نتورک، یا این هر دویش یک نتورک، این دو سویچ هر دویش یک نتورک، این دیگه نتورک. اگر بخوایم این دو نتورک با هم وصل کنیم ما به راوتر نیاز داریم. صحیح؟ راوتر اکثرا چی میباشه؟ قیمت میباشه، پورت کم داره. و چرا ما از لیر 3 سویچ استفاده نکنیم؟ خیلی پورت زیاد داره، پورت زیاد داره، میتونیم نتورک زیاد دیگه هم اگر جور شه با هم وصل کنیم. دیگه خوبی از این است که چند لینک میتونیم وصل کنیم. راوتر دو لینک یا زیاد 3 یا 4 لینک داشته باشه، پس از که چی خوب نیست. مالتی لیر سویچ پورت زیاد داره، میتونیم به طور بکت از چند لینک بگیریم وصل کنیم که نتورک های ما را. صحیح است؟ بلد میشه نتورک. این هم همو سویچ چی است؟ سوری راوتر است. این هم راوتر است، این هم موضوعات قبلی. And that's